مصرف منابع مختلف که به ناترازی های بودجه ای بانکی و انرژی دامن زده کاری نکرده است. از منظر کارشناسان راه نجات به جز رشد اقتصادی کشور نیست و این نیز بدون سرمایه گذاری خارجی که متکی بر رفع تحریم ها و حل مشکل FATF است امکان پذیر نخواهد بود. دولت شما چگونه می تواند با رفع این موانع به کاهش ناترازی ها و فقر در کشور کمک کند؟ متشکرم. در رابطه با رفع به اصطلاح تحریم ها و FATF الان قبل از شما هم گفتم ما چاره ای نداریم جز اینکه بحث FATF رو حل کنیم. حالا انشالله یه نامه ای هم به تشخیص مصلحت حتما خواهم نوشت برای اینکه دوباره بحث FATF رو بذارن تا بحث بکنیم تا بتونیم حلش بکنیم و باید هم حلش کنیم. به نظر من در رابطه با مسائل خارجی داریم تلاش میکنیم ارتباطاتمون رو در اول و با اولویت با کشورهای همسایه بهبود ببخشیم. همین سفری هم که به عراق داشتیم و اقلیم کردستان عراق و بصره و خود بغداد و مسئولین صحبت کردیم بیشتر بر این نگاه بود. قرار شد یه سری برنامه‌های راهبردی با اونا بنویسیم، پروژه‌های مشترکی با هم داشته باشیم. عین همین کار رو میتونیم با پاکستان و ترکمنستان و آذربایجان و ترکیه و کشورهای همسایه دیگه‌ای که داریم داشته باشیم. و طبیعتاً همون چیزی که گفتید کاملا درسته، ما لازمه رشد ایجاد بازار آزادی است که بتونیم این ارتباطات و سرمایه‌گذاری‌های خارجی رو تو داخل ایجاد بکنیم. این دیپلماسی خارجی ما بر این مبنای عزت و حکمت و مصلحت حتما به پیش خواهیم برد ان شاء الله. ممنونم. متشکرم از سرکار خانم نیلوفر منصوریان از روزنامه دنیای اقتصاد.